راجا یوگا یا یوگای شاهانه. امروز میخوایم راجع به راجا یوگا با هم صحبت بکنیم، بخش‌های مختلفی که داره به عنوان یک شاخه مهم از یوگا و اینکه خیلی‌ها یه سری اشتباهات رو درباره راجا یوگا و سایر شاخه‌های یوگا دارن. میخوایم ببینیم که چه کسی یا چه کسانی این شاخه از یوگا رو به جهان عرضه کردن و اصلا هدفش چی هستش. من شادی مشتاقی هستم، مربی یوگا و میخوایم آماده بشیم که با حقیقت آشنا بشیم. بنابراین کت چرمیتون رو بپوشید، عینک آفتابیتون رو بزنید، قرص قرمز رو قورت بدید که بریم برای شناخت و آگاهی. گفته میشه که حکیم پاتانجلی کسی بودش که راجا یوگا رو به جهان عرضه کرد. این اولین اشتباهه. در واقع پیش از اینکه آقای پاتانجلی به شکل مکتوب این شاخه از یوگا رو عرضه بکنن، اساتید گذشته هم این رو در واقع ارائه داده بودن، اما اولین کسی که به شکل مکتوب راجا یوگا رو ضمن اینکه یه سری تغییرات درش ایجاد کرد ارائه داد به جهانیان آقای پاتنجلی بود. حتی بعضی‌ها به اشتباه فکر میکنن که ایشون اولین کسی بوده که در واقع یوگا رو مطرح کرده، در حالی که یوگا از خیلی قبلتر از ایشون وجود داشته. اساتید مختلفی یوگا رو ارائه میدادن و آقای پاتنجلی فقط یکی از شاخه‌های بسیار متنوع یوگا رو به شکل مکتوب و به شکلی که به امروزی ها ارائه شده در یوگا سوتراهای ایشون ارائه داده. خب حالا با این آگاهی اولیه و اینکه از اون اشتباهات قبلی در اومدیم، بریم ببینیم که این راجا یوگا اصلا هدفش چی هستش. راجا یوگا یا همون یوگای شاهانه هدف عمده‌ای که داره اینه که بیاد اون وریتی ها یا امواج ذهن رو مدیریت بکنه. پس خیلی حائز اهمیت هستش. یعنی در کنار هاتا یوگا که بیشتر به بدن فیزیکی میپردازه، راجا یوگا بیشتر به بدن ذهنی میپردازه و میاد روی اون امواج ذهن کار میکنه و اونها رو هدایت میکنه، رفت و روب میکنه، وریتی ها یا امواج ذهن رو. و به خاطر همین اون 8 مرحله‌ای هم که داره، در ابتدا یاما و نیاما مطرح میشن. یعنی مرحله 1 یاما هستش، مرحله 2 نیاما. چرا با اینها شروع میشه؟ چرا مثلا با آسانا شروع نمیشه؟ چرا مثلا هاتا یوگا با شاتکارماها که رو بدن خیلی تاثیر میذارن، پاکسازی کننده بدن هستن، به شکل فیزیکی شروع نمیشه؟ چون میخواد اول روی کرکتر شما، شخصیت شما، رفتار و منش شما یه سری تغییرات ایجاد بکنه، چه در قبال اجتماعی که در اون زندگی میکنی، در قبال دیگران و چه در قبال خودتون به عنوان یک شخص. بعد که اینا رو درست کردین میرین سراغ مراحل بعدی. حالا الان مراحل 8 گانه رو من به شکل تیتروار میگم، بعد دونه دونه اینا رو براتون تشریح میکنم. همونطور که گفتم مرحله اول یاما هستش، بعد نیاما هستش، بعد میرسیم به آسانا، بعد پرانایاما، بعد پراتیاهارا، بعد دارانا که حالا دهارانا هم تلفظ میشه و بعد دیانا که دهیانا هم تلفظ میشه و بعد سامادی که سامادهی هم تلفظ میشه. تک تک اینا رو براتون کامل توضیح میدم. خب میرسیم به مرحله اول یا یاما. قبل اینکه مفصل یاماهایی که آقای پاتانجلی ارائه دادن رو براتون توضیح بدم، یه نکته مهم رو تو پرانتز بگم که باز یه اشتباه خیلی رایج هستش. خیلی از افراد وقتی ازشون پرسیده میشه شما چه سبک یوگایی کار میکنی، مثلا میگن ما راجا یوگا سبکمونه یا هاتا یوگا سبکمونه. اینا سبک نیستن. همونطور که تاکید کردم، راجا یوگا، هاتا یوگا، کریا یوگا، کارما یوگا، باکتی یوگا، گیانا یوگا، اینها شاخه های یوگا هستن. یعنی هر کدوم یکی از شاخه های مهم یوگا هستن. حالا شما میتونید هر کدوم از این شاخه های یوگا رو در سبک مورد نظر خودتون اجرا بکنید که حالا سبک های رایج ساتیاناندا هستش، شیواناندا هستش، آینگر هستش، آشتانگا هستش و به همین ترتیب. پس اینو همینجا برای بار چندم تذکر میدم بهتون. من دیدم حتی خیلی از مربیان متاسفانه خیلی هم اصرار دارن که مثلا سبک من هاتا یوگاست. این اشتباهه. لطفاً این اشتباه رو مرتکب نشید.
خب اینجا من پرانتز رو میبندم بعد از این یادآوری. بعد میرسیم به اینکه حالا این یاما و نیاماهایی که آقای پاتانجلی ارائه دادن به چه شکله. اول اینو بگم که همونطور که ما در جریان هستیم، آقای پاتانجلی یه سری تغییرات ایجاد کردن در اون چیزی که ما تحت عنوان راجا یوگا میشناختیم. مثلا اینکه تعداد یاما نیاماها خیلی بیشتر از اینی بوده که ایشون ارائه داده. ایشون الان 5 تا یاما و 5 تا هم نیاما رو توی راجا یوگا مطرح کرده، ولی خیلی تعدادش بیشتر از این بوده. اما چرا ایشون کاهش داده به این 5 تا یاما و 5 تا نیاما؟ برای اینکه برای عموم افراد قابل اجرا باشه. اگه بخواد تعداد اون همه زیاد باشه دیگه شخص از کار و زندگیش اصلا میفته، یعنی باید بره مثلا یه گوشه غار که بتونه اینا رو اجرا بکنه. پس چون خیلی سخت بوده این همه رو رعایت کردن، خیلی تخفیف داده و اومده یه چکیده از بهترین ها رو ارائه داده. و حتی اینم بگم بهتون، حتی در سالهای اخیر هم آقای نیرانجاناندا که در واقع در راستای همون اهداف آقای ساتیاناندا کار میکنن دیگه، یعنی بعد از آقای ساتیاناندا الان آقای نیرانجاناندا هستند که مدرسه بیهار رو اداره میکنن به عنوان مبدع اون سبک ساتیاناندا. این مدرسه خیلی فعال هستش دیگه، همتون در جریان هستید. هر سال هم در روز جهانی یوگا یه سری در واقع سادانا رو ارائه میده. اتفاقا ما سادانای 2025 رو ترم قبل توی کلاس یوگای پیشرفتمون هم کار کردیم. اگه بخواین لینکش هم براتون میذاریم تو یوتیوب هم برای شماهایی که سطحتون پیشرفته هست به اشتراک گذاشتیم. میتونید برید قسمت آساناهاش رو و حالا اون کپسول یوگا نیدراش رو، بخشی از کپسول تنفسیش رو که اونجا کار شده باهاش تمرین داشته باشید. خب پس بنابراین آقای نیرانجاناندا هم که خیلی فعال هستند اومدن توی سالهای اخیر بعد از اینکه کرونا شیوع پیدا کرد و خیلی آدما رو به هم ریخت به لحاظ روحی، انگار که نیاز دید که یه سری یامانیامای جدید هم ارائه بشه. یعنی مثلا بحث احکام اسلام دیدین میان یه سری احکام رو بروز میکنن، میگن که یه سریش مال شرایط اون موقع اعراب بوده برای مثال، بعد یه مقدار بروز رسانی بشه. ایشون هم دقیقا همین کارو کرد، یعنی اومد یه سری یامانیاما رو ارائه داد در کنار اون یامانیاماهای قبلی که آقای پاتانجلی در راجا یوگا مطرح کرده بودن که در واقع اینها هم رعایت بشه برای آدمهای این عصر، که حالا ما به اونا کاری نداریم توی این گفتار، به خاطر اینکه توی این گفتار داریم به طور مشخص به راجا یوگا که تحت در واقع فرامین آقای پاتانجلی ارائه شده صحبت میکنیم. و بعد این رو هم خدمتتون بگم که فکر نکنید که مثلا یاما فقط همینا هستش. ما در هر نوعی از یوگا مثلا هاتا یوگا یا اونای دیگه های مخصوص خودشون رو داریم. یعنی حتی مثلا گفته شده که در هاتا یوگا 20 تا یاما و 20 تا نیاما مطرح شده. پس ببین اینا هر کدوم بنا به اون اهدافی که دارن های خودشون رو مطرح میکنن. خب حالا با این مقدمه که راجع به یاما و نیاما گفتم، بریم ببینیم که اصلا خود یاما و نیاما یعنی چی. اگه بخوایم خیلی خلاصه بگیم و باز هم از یک اشتباه خیلی مهم در بیایم، اینه که یاما نیاماها برخلاف این که خیلی از دوستان مربی من باز دیدم که اشاره میکنن، اینا اصلا اصول اخلاقی نیستند. خیلی ها مثلا میان میگن اینا اصول اخلاقی هستش. شاید نتیجه گیری که ازش بشه در روابط اجتماعی منجر به این بشه که مثلا یک رفتار صحیح اجتماعی یا فردی ایجاد بشه، اما هدفش این نیست. ببینید نیت مهمه، نیتش اصلا این نبوده. پس نیتش این نبوده که شما بیان یه سری اصول اخلاقی رو در رابطه با دیگران و خودتون رعایت کنید، بلکه اصلا هدف یاما و نیاما اینه که شما بتونید به یک انضباطی برسین. حالا انضباط در قبال دیگران، اجتماع و انضباط درونی، که حالا به چی برسین؟ به اون آرامش ذهن برسین. چون اصلا هدف این راجا یوگا اینه که رو اون وریته ها یا امواج ذهن کار کنه دیگه. پس هر آنچه که ما انجام میدیم در سیستم راجا یوگا میخواد که اون وریته های مغز رو، امواج مغز رو بیاد روش کار بکنه که ذهن در نهایت رفت و روب بشه. ضمن که میدونید امواج ذهنی ما هیچ وقت صفر نمیشن مگر اینکه ما مرده باشیم.
ولی ما میتونیم تبدیلشون بکنیم. پس کاری که یاما و نیاما میکنه اینه که ذهن رو به سمت اون مثبت شدگی ببره و در اون استقرار پیدا کنه. یعنی انگار با یاماها این رو هدایت میکنیم به سمت اون مثبت شدن و با نیاماها به نوعی این رو تثبیت میکنیم که حالا یاماها در قبال دیگران اتفاق میافتند و بعد نیاماها مربوط به شخص خودتون و درونی تر هستند. حالا در ادامه تک تک یاماها و تک تک نیاماها رو مفصل براتون توضیح میدم. میرسیم به یامای اول که تحت عنوان آهیمسا شناخته شده. هیمسا اگه لغوی بخوایم بگیم به معنی خشونت هستش. این آیی که سرش میاد اونو نفی میکنه. به لحاظ حالا اونایی که خیلی آگاه هستین از نظر لغت شناسی میدونید آ وقتی میاد سر اون کلمه اونو نفی میکنه. پس آهیمسا اگه بخوایم خیلی حالا ساده معنی بکنیم عدم خشونت هستش. کلا توی یاماها که حالا این اولیشه عدم اون چیزای بد رو یاد میگیریم. خب اینجا میخوایم عدم خشونت رو تجربه کنیم، ولی خیلی گسترده تر از اینه که فقط مثلا بگیم طرف الان هیچ خشونتی درش وجود نداره، چون اصلا همچین چیزی محاله. ما به عنوان یک آدم تمام احساسات رو درونمون داریم. یعنی خشم رو داریم، شادی رو داریم، غم رو داریم. تمام اینها در وجود ما قرار گرفته و اتفاقا خشم قدرت بسیار بالایی داره. یعنی نیروی بسیار عظیمی هست. یه چیزی شبیه همون میل جنسی که خیلی قدرتمند هست. حالا ما چجوری بیایم این رو در واقع هدایتش بکنیم؟ چون نمیتونیم که در واقع اینو نادیده بگیریم. چجوری بیایم این رو در واقع مدیریتش بکنیم و بهش یه هدفی بدیم، یک مسیری بدیم. ضمن اینکه اینو در نظر داشته باشید که خشم وقتی بروز پیدا میکنه یک ترسی قبلش ایجاد شده باشه. پس شما خیلی وقتها وقتی که از چیزی خشمگین میشین به خاطر ترس از دست دادن، حالا از دست دادن جایگاهتونه، موقعیتتونه، شخصی هست، چیزی هست. پس اون ترس که بر شما غلبه میکنه میتونه به شکل خشم بروز پیدا بکنه. پس اینها دو روی یک سکه هستند، خشم و ترس. پس اگر شما بتونید روی اون ترس هاتون، حالا ترس از دست دادن هستش یا خیلی چیزهای دیگه، خیلی ترس های دیگه که دارید، اگر رو اونا کار بکنید خود به خود میتونید خشمتون رو هم بالانس بکنید و بتونید در واقع به اون هدایت خشم برسید. و باز یه نکته مهم که باز هم تاکید میکنم اینه که ببینید ما سرکوب نمیکنیم خشممون رو، منتها یاد میگیریم که چجوری این رو هدایتش بکنیم، خروجی های صحیح بهش بدیم، حالا ببریم توی کارهای خلاقانه تر، ببریم توی تمرینات تخلیه‌ای که حالا تو کلاس‌های یوگا دوستانی که هستن تجربه کردن دیگه، یا مثلا این رو بیایم به شکل مکتوب بهش بپردازیم و کم کم بتونیم این رو نهادینه بکنیم تو مسیر صحیحش که بتونیم به جای در واقع واکنش نشون دادن به عدم واکنش و آگاهی و شناخت برسیم به اون موضوع مورد نظر، به اون موضوعی که مثلا باعث خشمتون میشه. به جای اینکه مثلا بیاین واکنش های خیلی تهاجمی از خودتون بروز بدین، واکنش هایی باشه که در واقع واکنش نیست، بلکه از روی شناخت و پذیرش کنه اون ماجرا هستش. رسیم به یامای دوم یا ساتیا که خیلی حائز اهمیته. کلا در سیستم یوگا خیلی بهش پرداخته میشه. همون صداقت هستش، یعنی عدم دروغگویی. باز ببینید عدم یه چیزی رو داریم بهش میرسیم. این که در واقع شما نه تنها در کلامتون بلکه در درون و ذهنتون هم به اون صداقت و راستگویی برسید. یعنی هم کردارتون، هم رفتارتون، گفتارتون و حتی اون افکاری که دارید رو بتونید به سمت اون خلوص و صداقت برسونید که البته کار راحتی نیستش. پس ببینید که چه شروع مهمی داره راجا یوگا. یعنی اول شما چقدر باید اون پالایش رو در قبال دیگران و در قبال خودتون به لحاظ ذهنی داشته باشید که این ذهن آماده بشه برای سایر بخش ها. پس در قسمت دوم، در یامای دوم خیلی باید روی این زمینه کار کنیم که به اون خلوص و صداقت واقعی برسیم. یعنی انگار که بتونی که
خودت رو در اون آینه درونت کاملا همان گونه که هستی مشاهده بکنی. به سومین یاما در راجا یوگا که آستیا هستش. حالا آستیا یعنی چی؟ اگه بخوایم باز لغوی اینو معنی بکنیم میشه عدم دزدی نکردن. حالا ممکنه خیلی ساده به این قضیه نگاه کنیم، بگیم خب مثلا اینکه دست نکنی تو کیف دیگران یا اموال دیگران رو برنداری، اما خیلی فراتر از این هاست. حتی گفته میشه مثلا اگه یه نفر نشسته کنارتون تو گوشیشه یا کتابش داره میخونه، اگه بدون اجازه اون نگاه کنی، انگار که داری واقعا این اصل رو زیر سوال میبری. یعنی اینقدر باید حواسمون باشه. حتی من یه داستانی رو چند سال پیش شنیدم راجع به یک جوانی که توی یه باغی بوده، حالا بیرون اون باغ یه سیبی از اون باغ افتاده بوده بیرون و ایشون برمیداره یه گاز میزنه، بعد یادش میفته که این باغ مال اون نیست. شهر به شهر میگرده تا صاحب این باغو که اون موقع اونجا نبوده پیدا کنه که ازش اجازه بگیره بابت این یه گازی که به اون سیب زده. یعنی انقدر این آدم این اصل آستیا رو میخواسته که بهش قائل باشه و صاحب اون باغ هم یه دختر زیبایی داشته. وقتی میبینه که این جوان انقدر صادق هست، دختر زیباش رو به عقد اون در میاره. خب حالا پس ما به اینجا توجه میکنیم که خیلی فراتر از اینه که فقط دست تو جیب دیگران بکنی یا نگاه تو رعایت نکنی. خیلی مهمه که در واقع شما به پذیرش این لحظه برسید. یعنی چی؟ یعنی اگر آدمی هستی که مدام میری تو گذشته یا مدام میخوای بپری تو آینده، انگار که داری دزدی میکنی از زمان خودت. پس ببینید فقط این نیستش که بری اموال دیگران رو برداری، بلکه حتی به خودت هم این رو باید تسری بدی. یعنی اینکه باید سعی کنی مدام و مدام ذهنت رو در همین لحظه که توش هستی نگه داری، که بسیار کار سختیه. چون اگر که مدام بخوای بری به مرور خاطرات گذشته بپردازی که الان نیستن، یعنی انگار که دیگه متعلق به تو نیستن. تو فکر میکنی که اون افکار گذشته، اتفاقات گذشته وجود دارن، اونا مردن. اونا دیگه الان اگرم ردشون مونده، خودشون که نیستن، خودشون در زمان اجراشون اتفاق افتادن و تموم شدن. مثل سلول های ما که لحظه به لحظه تولید میشن و میمیرن. درسته؟ آینده هم که هنوز نیومده، پس میخوای بری سراغ چیزی که نیستش، پس در واقع متعلق به تو نیست. تو فقط این لحظه رو داری. اگر بتونیم که باز این تمرین رو داشته باشیم، باز میبینید که منجر میشه به چی؟ اصلا اصل اخلاقی نیستش. منجر میشه که ذهنت آروم بگیره و مدام پرش نداشته باشه به گذشته یا آینده. رسیم به چهارمین یاما که خیلی سخته، یعنی هرچی جلوتر میره سخت‌تر هم میشه اجرای درست و کاملش. آپاریگراها که حالا معنیش چیه؟ عدم مالکیت. خب میدونید که ما ایگو داریم دیگه، یعنی یکی از بخش‌های ذهنمون هم که میشناسیم مبتنی بر همین ایگوی ما هستش، اون منیت ما. یعنی اینکه اون چه که متعلق به منه یا اون چه که به من هویت میده، که اگه نباشه که ما اصلا نمیتونیم زندگی بکنیم. پس این باید باشه. اما یک تضادی که توی این هستی وجود داره که میدونید جمع ازداده، اینه که در عین اینکه اون ایگو به تو داده شده که ازش استفاده درست بکنی، باید بتونی که از اون چیزایی که تحت عنوان مایملک خودت میشناسی به خاطر اون ایگو، حالا مال و اموالت، داشته های خودت، حتی علم و دانشت، مثلا زیباییت یا هر چیز دیگه ای و هر کس دیگه ای، بتونی از اینها به موقع دل بکنی و در واقع وابستگی نداشته باشی. خیلی مبحث مهمیه این مبحث و این اصل که بتونیم رعایتش بکنیم. یعنی ببینید به هر حال ما به عنوان آدمیزاد با دیگران در تعاملیم، عزیزانی رو داریم تو زندگیمون خیلی وابستگی ظاهرا ایجاد میکنن، یا مایملکمونه، براش زحمت کشیدیم، سالها مثلا رفتیم تحصیل دانش کردیم یا هر چیز دیگه، اینا رو گرد آوردیم، ولی در واقع اینها هیچ کدوم مال ما نیستن. یعنی انگار که ما واقعا مسافری هستیم که در این قالب توی این بدن گذر کردیم به این سیاره و مثل یه هتل میمونه که حالا اومدیم یه سری
تجربیات رو تو این سفر کسب بکنیم و بعد هم ترک میکنیم. ما وقتی میریم هتل که مالک هتل نمیشیم که، درسته؟ و ناراحت هم نیستیم وقتی داریم از هتل میایم بیرون، تازه با خوشحالی، چون میخوایم برگردیم به وطن خودمون. پس اینجا هم همینه، شما اینجا سفر کردین. حالا اگر که با این آگاهی به هر چیزی نگاه کنید، یعنی در عین اینکه خب به هر حال شما یه سری دلبستگی ها دارید به عزیزانتون یا به هر چیزی که اصلا به شما شوق میده که بتونید که زندگی رو هر روز دوباره شروع کنید، انگیزه به شما میده. همون چیزی که آقای ویکتور فرانکل در کتاب خودشون تحت عنوان انسان در جستجوی معنا، اون تجربیاتی که خودشون داشتن توی اون اردوگاه‌های وحشتناکی که در زمان جنگ تجربه کرده بودن، یعنی به عنوان یک آدمی که واقعا تجربه کرده و بعد مکتوب کرده، میگفتن که تنها چیزی که در واقع به اونها انگیزه میداد برای ادامه زندگی همون امید بوده دیگه. پس این باید باشه، یعنی شما باید یک چیزی باشه که وصلتون بکنه به این زندگی. اما در عین حال، در عین وصل بودن، باید این آمادگی رو هم داشته باشید که هر موقعی که لازم باشه بتونید دست بکشید و چسبندگی نداشته باشید به چیزی یا کسی، که این بسیار سخته و واقعا تمرین میخواد. و یک بحث مهم دیگه توی این بحث مالکیت اینه که ما ناخودآگاه وقتی که یه سری افراد یا چیزها به همون نزدیکترن، اونا رو عزیزتر میدونیم دیگه. مثلا اگه بچه‌تونه، نمیدونم همسرتونه یا هر کس دیگه ای، خب نسبت به اونها واکنش‌های عاطفی بیشتری دارید تا مثلا یه آدم غریبه. خب حالا توی این اصل داره اینو مطرح میکنه که اگر میتونی یکسان به همه عشق بورز و برای همه همون حس یکسان رو داشته باش، فارغ از این که آیا با تو نسبت نزدیکی دارن یا ندارن. کما اینکه من چند روز پیش داشتم وایسای یه خانم دکتری که دکتر ژنتیک هستن، فوق تخصص ژنتیک هستن رو گوش میکردم و خیلی نکته جالب و تکان دهنده ای رو گفتن که این همه که آدمی زاد روی کره زمین اومده و رفته و میدونید که حتی دو قلوهای همسان هم دقیقاً عین هم نیستن، یعنی این همه تفاوتی که وجود داره، ثابت شده که فقط 0.1% این تفاوت وقتی که در واقع ژنومش رو بررسی میکنن. یعنی فرض کنید ما به خاطر این همه تنوعی که ظاهراً داریم میبینیم بین خودمون و دیگران، حالا نژادهای مختلفن، سرزمین‌های مختلف، زبان‌های مختلف یا هر چیز دیگه‌ای، این فقط تفاوت ماها، این همه آدمیزاد، 0.1 هستش. و بعد مثلا این همه تفاوت قائل میشن خیلی ها در طول اعصار و قرون مختلف، این همه نسل کشی شده، مثلا بحث نژاد پرستی یا کی بهتره، چی مال کی باشه بهتره، این همه جنگ بر سر سرزمین و این مسائل، در واقع همون هستیم، هیچ فرقی نداریم، چون اون 0.1 هم اصلا چیزی نیستش که بخوایم به لحاظ آماری حائز اهمیت بدونیم. پس این رو در نظر داشته باشید که در نهایت این اصل 4 یاما که در آپارگراها هم مطرح میشه. رسیم به اصل 5 یاما در راجا یوگا، براماچاریا یا برهماچاریا هم گفته میشه. حتی مثلا ما یه آسانا هم داریم توی هاتا یوگا که برهماچاریا اونجا هم انجام میشه، خیلی هم سخته. خب حالا کاری نداریم به اون آسانا، اینجا میخوایم راجع به خود برهماچاریا یا براماچاریا صحبت بکنیم که خیلی ها باز فقط اینو تحت عنوان تجرد اومدن معنی کردن به اشتباه. نمیگم اشتباهه، بلکه فقط این معنی رو شامل نمیشه و اینکه حتی خود اون تجرد هم تعریف داره. یعنی بعضی ها مثلا میان مثل همون کاتولیک ها یا یه سری از فرقه های مسیحیت که کاملا ازدواج رو منع میکنن، اینجوری اینو ترجمه میکنن که یعنی مثلا شما از هر گونه رابطه جنسی باید خودداری بکنید. نه، این اشتباهه. یعنی شما میتونید که متأهل باشید، پارتنر داشته باشید و در عین حال این اصل رو رعایت بکنید. حالا چجوری؟ در واقع هدف اصلی این اصل باز بحث اخلاقی نیستش که مثلا دیدین توی دین اسلام مطرح میشه که شما به هر حال
همسرتون رو باید فقط با همسرتون باشید، با دیگران نباشید. نه، اینجا باز اصلا کاری به اصول اخلاقی نداره. باز میخواد که ذهنت آروم بگیره. یعنی اینکه شما دچار تعدد پارتنر جنسی باشید، بی‌بند و باری جنسی تحت این عنوان که چندین شریک جنسی داشته باشید، این اصلا کاری به اصل اخلاقیش نداره. میخواد بگه که وقتی این اتفاق میفته، اون نیروی عظیم جنسی رو که شما میتونید هدایتش بکنید توی اون مسیر خلاقیت خودتون و بهش در واقع مسیر بدید، هدفمندش بکنید، اینو انگار هدر میدید با اون همه پارتنر و رابطه های مکرری که دارید. پس بنابراین کسانی که حالا پارتنر دارن، همسر دارن، اکتفا بکنن به یک رابطه کاملا مشخص و هدفمند. حالا جنسی هم هستش بله، ولی در کنارش حالا اون فعالیت های دیگه شون هم انجام میدن. پس این تجردی که ترجمه شده به این معنی هسته که شما در واقع اون نیروی عظیم جنسی رو خیلی به قولی هدر ندید، بلکه هدایتش بکنید. حتی مثلا تو اون آسانایی هم که خدمتتون گفتم کمک میکنه که بتونید این نیروی عظیم جنسی رو که میتونه واقعا سرچشمه خلاقیت‌های بیکران باشه، این رو در واقع هدایتش میکنید به چاکراهای بالاتر. و این تابوهایی که راجع به بحث نیروی جنسی مطرح هستش، یا مثلا اینکه اینو خیلی بد میدونن، اینو همه اشتباهه، اصلا چیز بدی نیستش، وگرنه که در وجود ما گذاشته نمیشد، ولی میتونی بهش مسیر بدی. مثلا کسی که پارتنر نداره میتونه این نیروی عظیم جنسی رو توی فعالیت‌های خلاقانه بیشتری هدایت بکنه و استفاده بکنه. اونی هم که پارتنر داره قرار نیست که شبانه روز به فعالیت جنسی بپردازه. حتی مثلا توی یه سری از منابع گفته شده که شما اگه پارتنر دارید 5% اون انرژی عظیم جنسی رو میتونید که صرف رابطه جنسیتون بکنید و 95% دیگر رو در واقع بیاین بهش مسیر بدید توی کارهای خلاقانه خودتون. و حتما هم دیدین دیگه کسایی که خیلی به لحاظ حالا جنسی انواع و اقسام پارتنرها، روش‌ها و این مسائل رو دارن، بعدن حتی دچار مشکلاتی توی تصمیم گیری هاشون میشن. حالا ما کاری به اون بیماری ها و مسائل دیگه نداریم، ولی اصلا ذهنشون آشفته میشه. پس ما میخوایم در نهایت کمک کنیم به ذهنمون. حالا این تازه یکی از برداشت هایی که از این در واقع یامای پنجم مطرح میشه، اما این براماچاریا یک معنی دیگه هم داره که خیلی هم قشنگه. این معنی این که در واقع شما خودت رو بپذیری به عنوان این که یک نیروی برتری وجود داره. حالا بعضیا اونو خود برتر میدونن، بعضیا تحت عنوان خداوند مطرحش میکنن. یعنی اینکه انگار خودتو تفویض میکنی، میدونی، و اینکه میدونی که اینجایی که درش هستی انگار تحت سیطره اون نیروی برتر هستش. پس میبینید که دو تا تعریف کاملا متفاوت از این اصل پنجم، یعنی قسمت پنجم از این یاما ارائه شده. خب حالا میرسیم به نیاماهایی که توی راجا یوگا مطرح شده. نیاماها قبلا هم اشاره کردم دیگه حالت خیش انضباطی هستش، یعنی اینکه دیگه بیشتر به خودتون میپردازین. اول در ارتباط با دیگران یه سری کارها رو رعایت کردیم، حالا برسیم به خودمون که بریم ببینیم که چجوری هستش و قراره که یه سری نظم و ترتیب رو انگار در قبال خودمون رعایت بکنیم. اولین نیاما شوچا هستش که در واقع به معنی پاکیزگیه. حتی دیدین مثلا توی دین اسلام میگن پاکیزگی نشانه ایمان است. ببین اینا بی ربط گفته نشده، یعنی اگه بررسی کنید تمام ادیان و مکاتب دارن با زبون خودشون یه سری چیزهای مشترک رو به بشر ارائه میکنن. حرف همشون واقعا یکی هستش در نهایت. حالا در زبانها و در زمانهای مختلف، در فرهنگهای مختلف ارائه میشه، ولی هدفشون واقعا یکی هستش. اینجا هم دقیقا همینه، یعنی اینکه شما نه تنها بدنتون، یعنی اون پاکیزگی که به بدنتون برسید، این بدنی که گفته میشه معبد روح شما هستش، این رو پاکیزه نگه دارید، به لحاظ فیزیکی تمیز و مرتب نگهش دارید،
نه فقط بدن فیزیکی، بلکه سایر بدنها که خب ما 5 تا بدن از دیدگاه یوگا داریم دیگه. بدن فیزیکیمون آنا مایا کوشا، بدن پرانیکمون پرانا مایا کوشا، بدن ذهنیمون مانو مایا کوشا و بدن خردمون ویگیانا مایا کوشا و در نهایت بدن سعادت که آناندا مایا کوشا هستش. پس بنابراین روی تمام اینها باید کار بکنی. فقط این نیست که مثلا بری خودتو لیف بزنی بگی خب دیگه من این اصل نیاما رو اولیشو رعایت کردم. نه، شما حتی مثلا این که بیاین روی کیفیت تنفستون، اون حالا غذایی که میخورید، اون تنفستون، اون افکار و احساساتتون، اونا رو بیاین پالایش بکنید با متدهای مختلف. پس اینا رو کامل بیاین پاکسازی بکنید. کمک میکنید که انگار که بدن و در واقع بدنهای شما سمزدایی بشن و وقتی که این اتفاق بیفته به معنای واقعی، در واقع شما میتونید که این اصل رو به طور کامل رعایت بکنید. میرسیم به نیامای دوم، سانتوشا، که معنی رضایت میده. اینم خیلی سخت اجراش. یعنی فرض کن مثلا شرایط بیرونی خیلی ناگوار باشه برات، اصلا خوشایندت نباشه و در عین حال شما راضی باشی. چه جوری بتونیم به این رضایت درونی برسیم؟ گفته میشه که برای که بتونید که تا حدی این رو داشته باشین، رو ترس هاتون باز باید کار کنید. یعنی اون ترس از دست دادن، کلا اون عدم رضایت کی ایجاد میشه؟ وقتی که باز انگار که به ایگوی ما یه تلنگری زده میشه، دوباره انگار ترس از دست دادنه، حالا موقعیت اجتماعیت، اون عزیزته یا هر چیزی که دوستش داری رو انگار دیگه نخواهی داشت. یعنی اون شرایطی که مطابق میلت نیست و ترس رو در تو ایجاد میکنه که دیگه اون شرایط رو نداشته باشی. در نتیجه اگر بتونی روی اون ترس ها کار کنی و اینکه بدونی که در حقیقت ماجرا هیچی مال ما نیستش دیگه، فقط اومدیم استفاده بکنیم و بریم، درسته؟ اگه بتونیم این دیدگاه رو در خودمون تقویت بکنیم، اون رضایت رو در هر شرایطی، حتی اگر که شرایط مطابق میلمون هم نباشه، همیشه خواهیم داشت. میرسیم به نیامای بعدی که خیلیاتون اسمشو شنیدین، تاپاس، که به ریاضت ترجمه شده. یعنی دقیقاً گفته میشه مثل وقتی که شما هر چیزی رو با آتش میای خالص میکنین. احتمالا شنیدین دیگه که آتش تنها ماده‌ایه که میتونه هر چیزی رو کاملا خالص بکنه. انگار اینجا هم شما ذهنتون رو با این آتش تاپاس یا ریاضت میتونید که پاکسازی بکنید. ببینید باز اینجا اصلا بحث مثلا فرض کن تمرین معنوی که برای خدمت به بشریت و این داستانا باشه مطرح نیست. باز انگار داری به ذهنت خدمت میکنی، میخوای ذهنت رو پاکسازی بکنی. که حالا چجوری میتونیم این تاپاس رو تجربه بکنیم؟ این که وقتی توی شرایطی قرار میگیری، یه کاریه که دوستش نداری ولی باید انجامش بدی، بتونی این رو بدون غر زدن، بدون خروج از اون شرط احترام و ادب و با همون رضایتی که تو اصل قبلی تجربهش کردیم انجامش بدی، یعنی اون سختی رو به خودت هموار بکنی. اینجاست که میتونی یه ارتقایی توی ذهنت داشته باشی. و باز هم یه فکت علمی براتون بگم، یعنی واقعا اینها به لحاظ علمی هم فکت داره، تمام این نکاتی که من بهتون میگم. باز ثابت شده، دانشمندان ثابت کردن که آدم‌ها اگه یه کاری که براشون سخته، مثلا سحرخیزی مثال، اینو بیان شروع کنن و تمرین کنن، یعنی هر روز اون سختی رو به خودش هموار کنه، صبح پاشه بره مثلا بدوه یا هر چی، یک بخش مهمی از مغز این افراد فعال میشه. پس در واقع خوبیش به خود اون شخص برمیگرده، میدونید؟ پس بنابراین ما توی این نیاما تمرین میکنیم آنچه که برامون سخته ولی میدونیم که میتونه به ارتقاء ما به لحاظ ذهنی کمک بکنه. میرسیم به نیامای بعدی، سوادیایا، که به معنای آگاهی از خود هستش. باز اینم خیلی مهمه که این نیازمند مطالعه هستش، اینکه در واقع بررسی بکنی وجود خودت رو، به شناخت از خودت برسی. اینکه مثلا فصلهای یک کتاب که مطالعه میکنی، وجود و هستی خودت رو روش بیای تحقیق بکنی، مطالعه بکنی. که حالا این در واقع حتی توی گیانا یوگا هم خیلی
روش پرداخته میشه دیگه. خود گیانا یوگا یعنی یوگای مبتنی بر خرد و اینجا هم دقیقا همینو داره میگه توی این اصل که شما در واقع اون مطالعه تفحص رو داشته باشی به عنوان یک موجودی که هستی پیدا کردی در این بیکرانگی، فعال باشی در این زمینه، دنبال جستجوی شناخت خودت باشی. ایشوارا پرانیدانا که میشه آخرین نیامایی که ما امروز راجبش صحبت میکنیم، که حالا بخوایم معنی بکنیم ایمان به اون حقیقت برتر هستی هستش. حالا هر کس بنا به اون دین و باوری که داره یا حتی اگر که خدا محور هم نباشید به یک انرژی برتر در این هستی قطعا اعتقاد دارین. یعنی میدونید که یه چیزی داره این هستی رو به هر حال میگردونه، حالا انرژی، هر چیزی که به هر حال قدرتش والاتر از ما هستش. حالا اینجا تو این اصل انگار که دیگه تمام اون وابستگی ها، تمام آنچه که انگار پای ما رو میبنده، ما رو محدود میکنه، همه رو رها میکنی و انگار با او یکی میشی. یعنی چیزی شبیه اینم ابن عربی مطرح کرده. آراء ابن عربی رو اگر که شنیده باشید، که حالا من تو کانال تلگرام هم اینو گذاشتم، اگه خواستید به ما پیام بدید که ما لینک کانال تلگراممون رو براتون بفرستیم. اونجا حدود 1 ساعت در واقع صحبت شده راجع به این مبحث. خانم الهام هاشمی این رو مطرح کردن، آراء ابن عربی رو راجبش صحبت کردن و این خیلی منطبق بر اون هستش که در آراء ابن عربی همین مطرح میشه که ما الان در این جهان انگار از اون اصلمون جدا شدیم، یعنی از اون وحدتی که درش بودیم رسیدیم به یک کثرت که این همه گوناگونی هم وجود داره. به خاطر همون 0.1% که گفتم این همه گوناگونی ایجاد شده، ولی در واقع حالا دوباره انگار برمیگردیم به اون اصلمون که واحد مطلق بوده و اون جدایی که الان اینجا داریم تجربه میکنیم دوباره انگار به نوعی مثل همون چرخه انا لله و انا الیه راجعون دوباره رجوع میکنیم، برمیگردیم. و حالا ما یک در واقع مانترایی هم داریم، سوهام، در یوگا، که اینم باز معنیش میشه من او هستم. همون چیزی که خیلی از بزرگان بهش اشاره کردن، یعنی مولوی، شمس، در تمام اینها همین مسئله مطرح میشه و دقیقاً هدف غایی این نیاما، این پنجمینش همین هستش که باز هم در واقع میخواد به ذهن ما کمک بکنه که به یک آرامشی برسه. یاما و نیاما تموم شدن، میرسیم به بخش سوم که میشه آسانا. حالا این آسانا هم خیلی توضیح داره. ببینید ما در هاتا یوگا آساناهایی که داریم که حالا در سبک‌های مختلف اجرا میشه خیلی تنوع داره و خیلی داینامیک هستش دیگه. حالا باز بنا به اون سبکی که انتخاب میکنید این میتونه که یه تفاوتایی داشته باشه، ولی در هر صورت داینامیک هستش. اما در راجا یوگا چون اصلا هدف اصلی این هستش که ذهن رو ببریم به یک ثبات، آسانایی هم که انجام میشه اصلا در این هدفه و بر مبنای این هدفه. حتی مثلا در گذشته آساناهاشون فقط در حد نشست‌های مراقبه‌ای بوده. ما یه چند تا نشست مراقبه‌ای داریم دیگه که اتفاقا خیلی هم سختن که بتونید تو اون وضعیت بمونید. پس در واقع اینها رو تحت عنوان آسانا میدونستن، یعنی فقط یه سری چیزای نشسته بوده، نشستای مختلف، ایستاده و خوابیده نبوده، فقط میشستن. و حالا الان چجوریه؟ اگه شما هر آسانایی رو با مکس زیاد، یعنی با ماندگاری زیاد انجام بدید، چون یه بخش مهم انجام یک آسانا فقط رفتن به اون آسانا نیستش، بلکه ماندن در آسانا هم خیلی مطرحه و بعد خروج از آسانا. حالا این موندن در این آسانا وقتی که طولانی مدت باشه، اون آسانا رو تبدیلش میکنه به یک آسانای راجا یوگیک. یا مثلا اینکه شما مشاهده‌گر خودتون باشید، یعنی انگار که خودتون رو حتی اگر هم نمیتونید یه آسانا رو کامل انجام بدید، اما خودتون رو در فینال اون تمرین ببینید، انگار که مثلا به بهترین شکل دارین اون آسانا رو تجربه میکنید و انگار از جهات مختلف خودتون رو دارید مشاهده میکنید. چون اصلا بچه‌ها یکی از اهداف اصلی راجا یوگا
تمرین مشاهده‌گر بودنه که بسیار سخت هستش. یعنی ما بتونیم حتی المقدور واکنش‌های ذهنمون رو حذف بکنیم و برسیم به اون مشاهده‌گری کامل. پس بنابراین اینجا حتی در آساناها هم که داریم انجامشون میدیم یاد بگیریم این مشاهده‌گری رو داشته باشیم. پس این هم در واقع اون آسانا رو تبدیل میکنه به یک آسانای راجا یوگیک. یا مثلا دیدین یه موقع میاین بیجا مانتراهای مربوطه به هر آسانا رو میگیم، یا یه سری مانتراهای مخصوص خودشونو داره، مثلا مثل سلام بر خورشید. وقتی که شما سلام بر خورشیدتون رو با اون مانتراهای مخصوصش میاین انجام میدید، باز اونو انگار تبدیلش میکنید به یک سیکل راجا یوگیک. میرسیم به مرحله 4 پرانایام که باز خیلی فرق داره با هاتا یوگا. ببینید در هاتا یوگا ما خیلی تنوع داریم دیگه، انواع و اقسام تنفس ها رو داریم که حالا در سبک های مختلف اجرا میشن، مثلا نادی شودان مطرح میشه و انواع و اقسام دیگه. پس خیلی تنوع داره. ولی در راجا یوگا اون تمرینات پرانایام فقط بازی کردن با دم و بازدم و حبس ها هستش که خیلی هم مهمه اتفاقا. یعنی وقتی شما میایین این بازی کردن ها رو انجام میدید و بازی میکنید با دم و بازدمتون و حبس ها، میتونید که پرانایام رو در حیطه راجا یوگا تجربه بکنید. خب حالا به یک مرحله مهم رسیدیم از اون 8 مرحله‌ای که راجا یوگا داره. یعنی مثل یک پل این مرحله که میخوام راجبش صحبت بکنم، پلی که در واقع اون 4 تای اول رو میاد به بقیه وصل میکنه که پراتیاهارا بهش میگن. حالا این در واقع چیکار میکنه پراتیاهارا توی این مرحله که حالا به شکل کلاسیکش شامل 4 تا تمرین بوده، ولی آقای نیرانجاناندا باز اخیراً یه سری تمرینات دیگر رو هم بهش اضافه کرده تحت عنوان پراتیاهارا. این تمرینات کمک میکنن که شما حواستون رو کم کم از بیرون بیارید به درون. پس ببینید تا اینجا ما در واقع خیلی بیرونی کار میکردیم، یعنی با چیزای عینی سر و کار داشتیم. حالا کم کم میخوایم از اون عینیات بیایم به درون کشیده بشیم که این باید بطیء و کند و مرحله به مرحله اتفاق بیفته دیگه که بتونیم موفق باشیم درش. حالا اون 4 تا تمرین چی هستن؟ اولیش که سرگل تعالیم مدرسه بیهار هستش، یوگا نیدرا هستش که واقعا یکی از بهترین تمرینات هستش که برون ریزی خاصی هم نداره اگه درست انجام بشه، اگه مرحله به مرحله انجام بشه، و کمک میکنه که شما اون خاطراتی که حالا ردشون رو بر روان شما به جا گذاشتن که بهشون میگیم ساماسکارا هم گفته میشه، اینها رو به کمک مداومت در تمرین یوگا نیدرا کمک میکنیم که کم کم پاک بشن و خیلی فایده های دیگه ای داره خود این تمرین یوگا نیدرا. حالا مثلا اینکه بهبود کیفیت خواب رو باعثش میشه. خیلی از بیماری های سایکوسوماتیک یا روانتنی رو شما میتونید در کنار درمان پزشکیتون با کمک یوگا نیدرا مدیریت بکنید. شخصیت شما رو شکل میده، چون اصلا یکی از اهداف راجا یوگا که اصلا شروعش هم با یاما و نیاما بود اینه که روی شخصیتمون بیایم کار کنیم دیگه. یعنی آنچه که به شکل دیفالت در ما گذاشته شده که با دیگران هم فرق داره قطعاً اینو بتونیم ارتقا بدیم. درسته؟ خب پس این کار رو میکنه یوگا نیدرا که در طول یک روند منظم و مداوم کم کم این تغییرات رو در خودتون میتونید که مشاهده بکنید. حالا تمرین دیگه ای که این کار رو برای ما انجام میده در حوزه پراتیاهارا، یعنی به درون کشیدن حواس، تمرین آنتارمونا هستش که حالا اونم در واقع تقسیم بندی داره، لول داره. لول های بالاش اصلا توصیه نمیشه برای عموم افراد. مثلا من تو کلاسام یوگا نیدرا رو تا یه حدی باز اونم درس میدم، سطح پیشرفتش برای عموم افراد مناسب نخواهد بود قطعا. آنتارمونا هم همینطور، چون آنتارمونا در لول های بالاش واقعا برونریزی های خیلی سنگینی داره و شما نیاز دارید که توی شرایطی باشید که شرایط زندگیتون تو شرایط مناسبی باشه. یعنی مثلا توی آشرامی هستید، رفته یه دوره‌ای رو شرکت کردی، جدا از فضای شهر و اجتماع و اون استرس های بیرونی هستی که بخواد ذهنتو بیشتر و بیشتر آشفته کنه
میکنه، از اونورم حالا برونریزی داری، اینا خیلی اذیتت میکنه. پس این تمرینات در لول های بالاش توی شرایط زندگی روتین توصیه نمیشه، بلکه برای کسی خوبه که مثلا رفته یه دوره چند وقته، مثلا فرض کن 1 ماه 2 ماه 3 ماه میخواد بره آشرامی جایی، اونجا قشنگ هم کیفیت تغذیه، کیفیت شرایط محیطی و اینکه شما در کنار یک گروه هستید، یک معلم معنوی دارید باهاش زندگی میکنید و هادی شما هستش در طول اون دوره، تمرینتون رو میتونید که تو لول های بالاش تجربه کنید. ولی در سطوح پایینتر بله، تو کلاس های عمومی ما اینها رو کار میکنیم که حالا اگه دوست داشته باشید همینجا تو پرانتز بگم که میتونید به پیج یوگا دات شادی، آموزش یوگا با شادی مشتاقی، توی اینستاگرام پیام بدید، دایرکت بدید که برای ثبت نام تو کلاس های آنلاین راهنماییتون کنیم. آنتارمونا هم پس میاد همین کار رو میکنه و انگار که به دام میندازه ذهن بازیگوش رو، چون ذهن مدام مثل یه بچه بازیگوشیه که میخواد در واقع با اتکا به اون حواس پنجگانه که حالا چشایی، نمیدونم بویایی، شنوایی، لامسه و به همین ترتیب هستش، مدام انگار که پراکنده بشه. حالا اون پراکندگی رو با تکنیک آنتارمونا کمک میکنه که کم کم جمع بشه، به یک انسجامی نزدیک بشه. خب تکنیک سومی که در پراتیاهارا به شکل کلاسیکش مطرح شده تراتاکا هستش که تراتاکا یا اون خیره نگری که خیلی ها به اشتباه باز متاسفانه این رو میان تحت عنوان مدیتیشن مطرح میکنن. به هیچ وجه مدیتیشن نیست، حالا جلوتر بهش میرسیم. ببینید تراتاکا و حتی آنتارمونا رو هم خیلی به اشتباه میگن که اینم از تمرینات مثلا مدیتیشن هستش. اینا اصلا مدیتیشن نیستن. چرا؟ چون شما اصلا در واقع تمرکز به معنای واقعی ندارید توی هیچ کدوم از این تکنیک‌ها. نه توی یوگا نیدرا تمرکز دارید، شما مدام دارید در واقع حواس رو منتقل میکنید با صدای مربی. توی آنتارمونا همینطوره، مدام افکار رو حالا مشاهده میکنی و پرش داری. در تراتاکا هم شما یک شی رو که حالا شناخته شده ترینش شمع هستش، ولی میتونه هر چیز دیگه، مثلا نوک کوه باشه، سر درخت باشه، این رو انتخاب میکنید و بعد حالا با اون تکنیکی که مربی با صداش شما رو هدایت میکنه مشاهده گرش هستید. و به ویژه حالا در تراتاکا باشم ما روی حتی کارکرد غدد جنسی کار میکنیم، روی کارکرد هیپوفیز و پینئال به عنوان جایی که همون مرکز آگیا چاکرا یا شهود ما هستش کار میکنیم. و حالا جدا از اون بحث فواید فیزیکی بیشماری که داره تراتاکا، مثلا تنظیم تیروئید و کارکردهای مختلف دیگه، میایم باز کمک میکنیم که کم کم مشاهدهگر خوبی باشیم بر چیداکاش یا فضای ذهنمون. خب پس این تمرین هم توی این زمره از تمرینات پراتیاهارا گنجونده میشه و بعد میرسیم به 4مین تمرین که اجاپاجاپا هستش. اجاپاجاپا که حالا باز مبتنی بر همون سوهام هستش دیگه که پیش از این براتون صحبت کردم، مانترای معروف من او هستم، که انگار در تنفس شما مستحیل هستش. یعنی شما با هر دم و هر بازدم سوهام رو دارید تجربه میکنید که این تمرین هم باز بسیار کمک میکنه که ذهنتون کم کم آروم بشه، پالایش بشه و بتونید موفق بشید با این تکنیک اجاپاجاپا که اون قطع حواس رو به تدریج داشته باشید از بیرون به درون. میرسیم به مرحله 6 از راجا یوگا که تحت عنوان دارانا یا دهارانا هم شاید شنیده باشید مطرح میشه. ببینید اینجا باز اینم مدیتیشن نیستش، بعضیا این رو مدیتیشن میدونن. اینجا اینجوری هستش که دیگه شما کم کم میتونید به یک شیئی بهش کم کم متمرکز نگاه کنید یا کم کم تمرکز بر چیزی بیرون از خودتون رو تجربه بکنید. پس این رو در نظر داشته باشید که این مرحله اصلاً مدیتیشن نیستش، کم کم داری تمرکز رو انگار تمرین میکنی. میرسیم به مرحله 7 که دیانا یا دهیانا هم گفته میشه. اینجا هستش که دیگه ورود میکنیم به مدیتیشن. منتها باز این نکته رو هم خدمتتون بگم،
مدیتیشن چیزی نیستش که اصلا قابل درس دادن باشه، قابل آموزش باشه. خود به خود وقتی که اون مراحل دیگر رو تجربه میکنید، مدیتیشن در شما اتفاق میفته. یعنی چی؟ یعنی که دیگه شما به درون متمرکز میشید، اون تمرکز به درون در شما اتفاق میفته که یه روند واقعا خود به خود هستش که قابل درس دادن نیست. پس آنچه که ما تو کلاس ها به شما درس میدیم در واقع میشه گفت که مدیتیشن به معنای واقعیش نیستش، بلکه باز انگار تمریناتیه که مثل اون پراتیاهارا، مثل اون تمرینات به شما کمک کنه که کم کم بتونید که ذهنتون رو به درون بکشید و بعد بتونید توی تمرین مدیتیشن خودتون، اون آگاهی درونیتون موفق باشید. خب اینجا من لازم میدونم تفاوت مدیتیشن و مراقبه رو هم توضیح بدم. ببینید مدیتیشن قاعدتاً اینجوریه که شما باید برید تو فضای امن خودتون بشینید، یعنی از اون فعالیت‌های روزمرتون دست بکشید، مثل نماز خوندن. نماز میخونی که با بغل دستیت حرف نمیزنی، رفتی اون جایی که نمازتو میخونی، لباس مخصوصشو پوشیدی، منظم و مرتب وضو گرفته و بعد این رو با تمرکز انجام میدی. مدیتیشن هم همینه، یعنی شما لباستو میپوشی، اون مکانی که در نظر داری، اون آرامشی که میخوای تو فضای مخصوص خودت داشته باشی و بعد حالا به تنفست یا هر چیز درونی خودت توجه میکنی. اما مراقبه فرقش با این مدیتیشن چیه؟ مراقبه اسمش توشه، مراقب بودن، یعنی اینکه شما هر کاری رو که انجام میدی مثل مایندفولنس با آگاهی کامل بر اون کار انجامش بدی. مثلا داری ظرفتو میشوری، حواست مثلا به صحبت پیروزت با جاریت نباشه، واقعا ظرفت رو نگاه کنی، مثلا ببین چه رنگیه این ظرفی که داری کفمال میکنی، گل داره، رنگش چجوریه، آیا مثلا آتشخال داره، آیا خوب تمیز شده یا نه، آیا برق افتاده یا نه، وقتی داری آب کشی میکنی چرخ چرخش رو میشنوی، صدای شیر آب رو میشنوی. اینجوری یعنی اون کامل مراقبه اتفاق میفته که هر کاری رو در هر جایی میتونی که با مراقبه انجامش بدی. رسیم به بخش 8، سامادی یا سامادهی. خیلی ها باز اینجا یه اشتباه بزرگ رو مرتکب میشن. مثلا سامادی رو تحت عنوان روشن شدگی و اشراق و رستگاری و این چیزا معنی میکنن، ولی حقیقتا اینها نیستش. یعنی مثلا فکر میکنن که دیگه شما اون ته تهش باید برسید به سامادی، یعنی همون اتفاقی که مثلا برای بزرگانی مثل ساتیاناندا میفته و اصلا اینها با سامادی ترک این جهان میکنن و انگار که خودشون در واقع این تصمیم رو میگیرن به وقت مناسب خودش، ولی اینها بزرگان هستن. ما در واقع حتی در مخیلمون هم نمی گنجه که بخوایم حتی کوچکترین کاری که اونها توانا هستن بر انجامش رو انجام بدیم. ولی اینجا سامادی به این معنی هستش که شما به تعادل برسید. یعنی لازم نیست که مثلا مرحله مرحله بری تا حالا به اون سامادی برسی، به اون تعادل. نه، شما همون یاما و نیاما رو هم که داری انجام میدی، اگر که با آگاهی و شناخت باشه بر انجام اون تمرین و اگر با تعادل کامل انجامش بدی، پس داری ضمنش سامادی رو هم تجربه میکنی. خب براتون اینجا 3 ویدیو میذاریم در سبک ساتیاناندا، یوگای مبتدی، متوسط و پیشرفته. تمرین کنید و شاد باشید.